اینکه چرا شما با تمام وجود می‌دوید، عرق می‌ریزید و شبها با استرس می‌خوابید، اما هنوز اندر خم یک کوچه اید، در حالی که دیگرانی که نصف شما هم تلاش نمی‌کنند اما همه چیز دارند؟ بیشک رازی در جهان وجود دارد که نخبگان و ثروتمندان آن را می‌دانند اما با بیرحمی از شما پنهان کردند. در این کتاب ما پرده از یک میانبر ممنوعه برمی‌داریم، حقیقتی که سطح زندگی شما را تغییر خواهد داد. این کتاب برای کسانی نیست که به دنبال سخت کوشی هستند. این کتاب برای کسانی است که آماده‌اند تا با تنظیم مجدد کارخانه ذهن خود جهان را به زانو درآورند. اگر جرأت دارید باورهای کهنه را بسوزانید و فرمانروای واقعیت خود شوید، با این کانال و مخصوصاً این کتاب همراه بشید. ما زندگی شما را تغییر خواهیم داد. بازی تازه شروع شده است. عنوان کتاب: میانبر ممنوعه، چطور قبل از آن که بخواهید به دست آورید. نویسنده: وحید زکاوتی. حق چاپ: VMZ پروداکشن. بخش 1. چرا هرچه بیشتر می‌دوید کمتر می‌رسید؟ این شوکه کننده ترین و شاید دردناکترین حقیقتی است که تا امروز با آن روبرو شده اید. تلاش فیزیکی سنگین و تقلا کردن بزرگترین دشمن ثروتمند شدن و رسیدن به آرزوهای شماست. بله، درست خواندید و میدانم که الان می‌خواهید مخالفت کنید. تمام عمر به ما گفتند نابرد رنج گنج میسر نمی‌شود. مدرسه، والدین و جامعه ما را طوری برنامه‌ریزی کردند که باور کنیم برای به دست آوردن یک زندگی خوب باید زجر بکشیم. اما بیایید صادق باشیم. اگر این حرف درست بود، پس چرا کارگران معدن که سخت‌ترین کار دنیا را انجام می‌دهند میلیاردر نیستند؟ چرا آن کارمند شریفی که 2 شیفت کار می‌کند هنوز 8 گرو 9 است؟ حقیقت ماجرا ترسناک است. وقتی شما با استرس، فشار و حس نیاز به دنبال چیزی می‌دوید، در حال ارسال یک سیگنال قدرتمند و مخرب به کائنات هستید. سیگنال من ندارم و من محتاجم. جهان هستی هوشمندتر از آن است که گول کلمات شما را بخورد. اون مثل یک دستگاه کپی غول پیکر عمل می‌کند که فقط از روی احساسات عمیق شما کپی می‌گیرد. وقتی شما برای رسیدن به پول یا موفقیت جان میکنید و با دندان قروچه تلاش میکنید، فرکانس غالب وجود شما روی فقدان تنظیم شده است. شما فریاد میزنید خدایا من این را ندارم و میترسم که به دستش نیاورم. و جهان چه میکند؟ طبق قانون بیرحم ارتعاش موقعیت‌های بیشتری برای نداشتن و زجر کشیدن سر راهتان قرار میدهد. این یک چرخه باطل و یک دام شیطانی است. شما می‌دوید تا برسید، اما خود دویدن باعث دور شدن هدف می‌شود. مثل این است که بخواهید سایه‌تان را بگیرید. هرچه تندتر بدوید، سایه هم با همان سرعت فرار می‌کند. این وضعیت سیستم عصبی شما را در حالت جنگ و گریز دائمی نگه می‌دارد. کورتیزول و آدرنالین خونتان بالاست و در این حالت مغز شما اصلاً نمی‌تواند فرصت‌ها را ببیند. شما کور می‌شوید. درهای باز فراوانی در اطراف شماست، اما شما آنقدر سرگرم کوبیدن به درهای بسته هستید که آنها را نمی‌بینید. بیایید عمیق‌تر شویم. تصور کنید جهان مثل یک رستوران سلف سرویس بزرگ است. کسانی که با آرامش و وقار در صف می‌ایستند و بشقابشان را جلو می‌برند، بهترین غذاها را می‌گیرند. اما کسانی که هل می‌دهند، داد می‌زنند و با عجله می‌خواهند همه چیز را بردارند، معمولاً غذا روی لباسشان می‌ریزد و گرسنه و کثیف بیرون می‌آیند. تلاش همراه با تقلا دقیقاً همان هل دادن است. این نوع تلاش از ریشه ترس می‌آید. ترس از آن که نکند برسم، نکند کم بیاید، نکند عقب بمانم. و ترس قوی‌ترین دافعه مغناطیسی در جهان است. شاید بپرسید پس باید چه کار کنیم؟ بنشینیم و دیوار را نگاه کنیم؟ ابدا. صحبت بر سر تنبلی نیست. صحبت بر سر تغییر کیفیت موتور محرک است. شما تا امروز با سوخت نیاز و ترس حرکت می کردید که موتوری پرسر و صدا و کم بازدهی است. ما می خواهیم سوخت را به اشتیاق و اطمینان تغییر دهیم. وقتی شما میفهمید که منشأ خلق واقعیت دنیای درون شماست، نه بازوهای خسته تان، بازی عوض می شود.
آن نویسنده‌ای را تصور کنید که کلمات را با زور از مغزش بیرون می‌کشد. نوشته‌اش خشک و بیروح است. حالا آن یکی را ببینید که آرام گرفته، چای می‌نوشد و اجازه می‌دهد کلمات جاری شوند. شاهکار خلق می‌کند. تفاوت در چیست؟ در زور نزیستن. فیزیک کوانتومی به ما ثابت کرده است که واقعیت مادی آنقدر هم که فکر می‌کنیم جامد و سفت نیست. ذرات زیراتمی که من و شما و پول و ماشین از آن ساخته شده ایم در واقع بسته‌های انرژی هستند که به مشاهده‌گر واکنش می‌دهند. وقتی مشاهده‌گر یعنی شما با حالت اضطرار و فشار نگاه می‌کند، ذرات به هم می‌ریزند و واقعیت سخت و خاشنی را شکل می‌دهند. اما وقتی مشاهده‌گر با حالت داشتن و آرامش نگاه می‌کند، ذرات به شکلی منظم و زیبا آرایش می‌گیرند. این یعنی شما با آرامشتان واقعیت را نرم می‌کنید تا به شکل دلخواهتان در بیاید. پس اولین قدم برای استفاده از این میانبر ممنوعه توقف است. بله، ایستادن. دست از دویدن‌های بیهوده بردارید. نفسی عمیق بکشید. قبول کنید که روش قبلی کارسان نبوده است. اگر قرار بود با سگ‌دو جلن به جایی برسید، تا الان رسیده بودید. این اعتراف دردناک اما رهایی بخش است. شما باید استعفا دهید. استعفا از شغل مدیر کل نگران کائنات بودن. شما مسئول چگونگی رخ دادن اتفاقات نیستید. شما فقط مسئول تعیین چه چیزی و چرایی هستید. چطور وظیفه شما نیست. وقتی بار سنگین چطور را زمین می‌گذارید، ناگهان احساس سبکی می‌کنید. شانه‌هایتان آزاد می‌شود. این همان لحظه است که مقاومت از بین می‌رود. در غیاب مقاومت، جریان طبیعی رفاه وارد می‌شود، مثل رودی که سدی از جلوش برداشته شده باشد. شما تلاشتان را می‌کنید، اما نه برای اینکه به دست آورید، بلکه برای اینکه لذت می‌برید. این تفاوت ظریف مرز بین یک زندگی معمولی پر از رنج و یک زندگی جادویی پر از ثروت است. وقتی شما کاری را انجام می دهید چون آن کار خودش پاداش است، جهان پاداش‌های اضافه را هم به سمتتان سرازیر می کند. اما وقتی کاری را فقط برای نتیجهش می کنید، نتیجه فرار می کند. پارادوکسی عجیبی است، نه؟ برای به دست آوردن باید رها کنید. برای رسیدن باید عجله نکنید. حالا که فهمیدید دشمن اصلی شما تقلا کردن بوده است، آماده اید تا ابزار جایگزین را بشناسید. ابزاری که نه نیاز به عرق ریختن دارد و نه نیاز به جنگیدن. ابزاری که کاملا نامرئی است اما قدرتی دارد که کوه‌ها را جابجا می‌کند. در بخش‌های بعدی ما یاد می‌گیریم که چطور این نیروگاه خاموش را روشن کنیم. آرام باشید، لبخند بزنید و بدانید که دوران بردگی و سختی به پایان رسیده است. شما در حال ورود به قلمرو پادشاهی هستید، جایی که فقط با یک اشاره همه چیز فراوان است. اما هشدار می‌دهم، این مسیر نیاز به شجاعت ذهنی بالایی دارد، چون باید برخلاف جهت رودخانه باورهای عمومی شنا کنید. آیا آماده اید؟ بخش 2. فرکانس پنهان، زبان مخفی جهان چیست؟ اگر همین الان به شما بگویم که شما در تمام طول شبانه روز، حتی وقتی خواب هستید، در حال فریاد زدن دستوراتی به جهان هستید که خودتان، روحتان هم خبر ندارد، چه واکنشی نشان می دهید؟ وحشتناک است، نه؟ شما فکر می کنید ساکت نشسته اید، اما در سطح انرژی شما مثل یک دکل مخابراتی غول پیکر هستید که امواجی قدرتمند را به تمام جهات شلیک می کند. مشکل اینجاست، اکثر آدم‌ها نمی‌دانند اتاق فرمان کجاست و بدتر از آن دگمه تنظیم فرکانسشان روی موج بدبختی و شکست قفل شده و زنگ زده است. بیایید این موضوع را باز کنیم. زبان جهان فارسی، انگلیسی یا عربی نیست. کائنات نمی‌فهمد وقتی شما می‌گویید من پول می‌خواهم. کائنات فقط یک زبان را می‌فهمد، زبان ارتعاش یا همان فرکانس. و این فرکانس از کجا می آید؟ از ترکیب افکار الکتریکی مغز و احساسات مغناطیسی قلب شما. وقتی شما فکری در سر دارید، مثلا نکند اجاره خانه عقب بیفتد و آن را با یک احساس ترس عمیق در قلب ترکیب می کنید، شما یک امضای الکترومغناطیسی بسیار قدرتمند می سازید. این امضا حکم یک دستور نظامی را دارد که به سربازان کائنات مخابره می شود. پیام چیست؟ خطر،
کمبود، اضطراب. جهان چه میگوید؟ اطاعت شد قربان و بلافاصله شرایطی را فراهم می کند که شما بیشتر بترسید، بیشتر کمبود داشته باشید و بیشتر مضطرب شوید. آیا تا به حال دقت کرده اید روزهایی که از دنده چپ بلند می شوید تا شب همه چیز خراب می شود؟ انگشت پایتان به مبل می خورد، قهوه روی لباستان می ریزد، ماشین روشن نمی شود، رئیس داد می زند. فکر می کنید اینها تصادفی است؟ ابداً، اینها پاسخ دقیق و میلیمتری جهان به فرکانسی است که اول صبح ساطع کردید. شما روی موج خرابی بودید و رادیوی زندگی شما فقط موزیک‌های غمگین آن ایستگاه را پخش کرد. حالا برعکسش را تصور کنید. روزی که با عشق و هیجان بیدار شدید، همه به شما لبخند می‌زنند، چراغ‌ها سبز می‌شوند و پول غیرمنتظره می‌رسد. این جادو نیست، این فیزیک است. در مغز شما بخشی وجود دارد به نام سیستم فعال کننده مشبک یا RAS. این بخش مثل یک فیلتر هوشمند عمل می کند. در هر ثانیه میلیون‌ها بیت اطلاعات به سمت مغز شما می آید. اگر مغز بخواهد همه را پردازش کند، منفجر می شود. پس RAS انتخاب می کند که شما چه چیزی را ببینید و معیار انتخابش چیست؟ باورها و فرکانس شما. اگر فرکانس شما روی آدم‌های دزد و کلاهبردار تنظیم باشد، RAS در یک مهمانی 100 نفره دقیقاً همان یک نفر کلاهبردار را به شما نشان می‌دهد و 99 آدم شریف را فیلتر می‌کند. شما آن کلاهبردار را جذب نمی‌کنید، شما او را رصد می‌کنید، چون رادارتان روی او تنظیم است. اینجاست که اهمیت تنظیم فرکانس مشخص می‌شود. اکثر مردم قربانی فرکانس‌های محیطند. اخبار بد میشنوند، فرکانسشان پایین میآید. قبض میبینند، فرکانسشان پایین میآید. آنها مثل یک قایق بدون پارو در طوفان هستند. اما شما که این کتاب را میخوانید، قرار است کاپیتان شوید. تنظیم فرکانس یعنی شما آگاهانه انتخاب میکنید که چه حسی داشته باشید، مستقل از این که بیرون چه خبر است. این کار در ابتدا دیوانگی به نظر می رسد. چطور می توانم وقتی جیبم خالی است حس ثروتمندی داشته باشم؟ چطور می توانم وقتی تنها هستم حس محبوب بودن داشته باشم؟ پاسخ در قدرت تخیل هدایت شده است. مغز انسان، این شاهکار خلقت، نمی تواند تفاوت بین یک واقعیت فیزیکی و یک تخیل بسیار قوی و زنده را تشخیص دهد. آزمایش‌های علمی نشان دادند که وقتی شما چشم‌هایتان را می‌بندید و با تمام جزئیات تصور می‌کنید که در حال خوردن یک لیمو ترش هستید، بزاق دهانتان ترشح می‌شود. لیمویی وجود ندارد، اما بدن واکنش واقعی نشان داد. این یعنی شما می‌توانید با تولید حس داشتن در درونتان فرکانس را هک کنید. وقتی شما یاد میگیرید که قبل از رخ دادن اتفاق حسش را در بدنتان جاری کنید، شما زبان جهان را یاد گرفته اید. شما در حال ارسال سیگنال من دارم هستید و جهان که گیج شده است با خود میگوید صبر کن، فرکانس این شخص نشان میدهد که او یک نویسنده موفق و ثروتمند است، اما واقعیت اطرافش این را نشان نمیدهد. باید فوراً واقعیت را تغییر بدهم تا با فرکانسش هماهنگ شود. این قانون تطبیق است. واقعیت بیرونی همیشه، تأکید می کنم همیشه، تسلیم واقعیت درونی می شود. اما چون ماده چگال و کنده است، کمی زمان می برد. تایم لگ. در این فاصله زمانی اکثر مردم ناامید می شوند و فرکانس را قطع می کنند. اما برندگان کسانی هستند که پای فرکانس خود می مانند. شما باید یک کیمیاگر احساس تبدیل شوید. اگر غم آمد، آن را مشاهده کنید اما در آن غرق نشوید. سرعتاً دگمه را بچرخانید. به چیزی فکر کنید که به شما حس قدرت می‌دهد. به یاد داشته باشید، احساس شما سوخت موشک آرزوهایتان است. اگر سوخت کثیف یعنی ترس و شک بریزید، موشک منفجر می شود. اگر سوخت تمیز یعنی عشق و سپاسگزاری بریزید، به ستارگان می رسید. حالا سوال این است که فرکانس دقیق خواسته شما چیست؟ بیایید یک تمرین ذهنی داشته باشیم. اگر همین الان به خواسته بزرگتان، مثلا چاپ کتابتان و شهرت جهانی برسید، دقیقاً چه حسی خواهید داشت؟ آیا حس هیجان است یا بیشتر حس آخیش راحت شدم؟
معمولاً عمیق‌ترین فرکانس موفقیت آرامش و امنیت است، نه هیجان کاذب. فرکانس یک میلیاردر هیجان زدگی نیست، چون پول برایش عادی است، بلکه حس آزادی و قدرت است. پس برای همفرکانس شدن باید همین الان در همین اتاق لباس آزادی و قدرت را به تن کنید. باید طوری راه بروید که انگار چک چند میلیاردی در جیبتان است. باید طوری قهوه بخورید که انگار در بهترین کافه پاریس هستید. این بازیگری نیست، این تمرین ارتعاشی است. هر لحظه که شما در این حس میمانید، دارید آجرهای واقعیت جدیدتان را میچینید. شما دارید به کائنات دستور میدهید و کائنات عاشق کسی است که میداند چه میخواهد و حسش را دارد. در این لحظه دیگر شما یک گدای محبت یا پول نیستید. شما پادشاهی هستید که دستور خزانه را صادر کرده و منتظر است که پیک‌ها برسند و باور کنید آنها در راهند، با سرعتی که حتی تصورش را هم نمی کنید. اما یک شرط بزرگ وجود دارد: نباید با تجسم غلط همه چیز را خراب کنید. در بخش بعد به شما میگویم چطور اکثر مردم با ذهنشان آرزوهایشان را سلاخی می کنند و روش درست چیست. آماده باشید که قرار است ذهنتان منفجر شود. بخش 3: تجسم مرگبار. چطور با ذهن واقعیت را سلاخی کنیم؟ آیا می دانستید که 90% مردم با تجسم کردن در حال دور کردن آرزوهایشان هستند؟ بله، این ابزاری که همه جا به عنوان کلید موفقیت معرفی می شود، اگر اشتباه استفاده شود، مثل یک چاقوی تیز عمل می کند که طناب اتصال شما به خواسته هایتان را می برد. شما می نشینید، چشمانتان را می بندید و با تمام وجود آرزو می کنید که کاش فلان ماشین یا فلان خانه را داشتید. اما در پس زمینه این تصویر زیبا، یک ویروس ذهنی مخرب فعال است: حسرت. وقتی شما به چیزی فکر می کنید و آه می کشید، پیام واقعی شما به جهان این است: من این را می خواهم چون الان ندارمش. کلمه خواستن در ذات خود به معنای نداشتن است. شما چیزی را که دارید نمی خواهید، شما همین الان آن را دارید. کسی که کفش دارد نمیگوید خدایا لطفاً به من کفش بده. پس هر بار که با حالت تمنا و التماس تجسم می کنید، دارید فرکانس کمبود را به جهان مخابره می کنید. شما دارید زخم نداشتن را تازه می کنید. این نوع تجسم سمی و کشنده است. مثل این است که تشنه باشید و مدام به عکس آب نگاه کنید و گریه کنید. این کار فقط تشنگی و رنج شما را بیشتر می کند. پس راز تجسم درست چیست؟ راز در تغییر زاویه دید است. شما نباید به آینده نگاه کنید. شما باید از آینده نگاه کنید. تفاوت ظریف اما عظیمی وجود دارد. در حالت اول شما اینجا هستید و خواسته آنجاست، فاصله. در حالت دوم شما آنجا هستید و دارید به گذشته که الان شماست نگاه می کنید یا صرفاً در لحظه لذت می برید. به این می گویند زیستن در پایان، living in the end. بیایید عملی صحبت کنیم. نویل گودارد، یکی از بزرگترین اساتید متافیزیک، تکنیکی دارد که مولای درزش نمی رود. او میگوید طوری در ذهن خود وارد صحنه شو که انگار همین الان آنجایی. شما نباید خودتان را مثل یک فیلم سینمایی روی پرده ببینید. این یعنی شما تماشاچی هستید و جدا از آن. شما باید از چشمهای خودتان ببینید. دستانتان را در تجسم ببینید که فرمان ماشین را گرفتند. سنگینی کلید خانه جدید را در جیبتان حس کنید. بوی کاغذ تازه چاپ شده کتابتان را استشمام کنید. اگر بتوانید در عالم خیال حواس پنجگانه را درگیر کنید، مغزتان تسلیم می شود. نکته کلیدی احساس طبیعی بودن است. اگر در تجسمتان خیلی هیجان زده اید و جیغ میزنید، یعنی هنوز باورتان نشده که لایقش هستید. آدم‌های ثروتمند وقتی سوار ماشینشان میشوند جیغ نمیزنند. آنها لذت میبرند، اما برایشان عادی است. شما باید در تجسمتان به مرحله‌ای برسید که داشتن آن خواسته طبیعی ترین چیز دنیا به نظر برسد. وقتی به این حس بدیهی بودن رسیدید، کار تمام است. بذر کاشته شده است. اما خطر دیگری هم در کمین است: وسواس چک کردن. بسیاری از افراد صبح تجسم می کنند و بعد از ظهر حساب بانکیشان را چک می کنند و می گویند ای بابا که نشد.
این کار مثل این است که دانه ای را بکارید و هر ساعت خاک را بکنید تا ببینید جوانه زده یا نه. با این کار دانه را میکشید. وقتی تجسم میکنید و به حس خوب میرسید، باید به جوان اعتماد کنید. چک کردن مداوم واقعیت نشان دهنده بی‌ایمانی است و شک بزرگترین مسدود کننده انرژی است. یک تکنیک ممنوعه و بسیار قدرتمند برای شما دارم. خاطره سازی برای آینده. امشب قبل از خواب به جای اینکه نگران فردا باشید، در ذهنتان سناریویی بسازید که انگار 1 سال گذشته و شما به تمام اهدافتان رسیده اید. در اون صحنه با دوست صمیمیتان نشسته اید و دارید تعریف می‌کنید که یادش بخیر پارسال چقدر نگران بودم، اما خدا را شکر که همه چیز عالی پیش رفت. این مکالمه خیالی را با تمام جزئیات بشنوید. صدای دوستتان را بشنوید که به شما تبریک میگوید. حس غرور و آرامش را در سینه تان حس کنید. وقتی با این حس به خواب می روید، ضمیر ناخودآگاه شما در تمام طول شب روی این فرکانس کار می کند و راههایی را می سازد که عقل جن هم به آنها نمی رسد. این نوع تجسم واقعیت را سلاخی نمی کند، بلکه واقعیت کهنه و محدود را می شکند و واقعیت جدیدی می سازد. شما با این کار زمان را دور می زنید. شما آینده را به زمان حال می کشید. یادتان باشد، قدرت شما در وضوح تصویر نیست، بلکه در عمق احساس است. یک لحظه حس ناب داشتن قدرت معادل 1000 ساعت کار فیزیکی دارد. و حالا که فهمیدید چطور در ذهن بکارید، باید یاد بگیرید چطور فضا را برای رشدش باز کنید، چون نمی شود در زمینی که پر از علف هرز باشد گل کاشت. در فصل بعدی درباره قانون ترسناک خلأ صحبت می کنیم. قانونی که می گوید تا نترسی و دور نریزی به دست نمی آوری. آماده باشید برای یک خانه تکانی اساسی، چون قرار است چیزهای زیادی را از دست بدهید تا همه چیز را به دست آورید. بخش 4، قانون خلأ. چرا باید برای جذب نابود کرد؟ آیا تا به حال فکر کرده اید که چرا با وجود تمام دعاها، تجسمها و تلاشهایتان هنوز چیزهای جدید و شگفت‌انگیز وارد زندگیتان نمی‌شوند؟ پاسخ در کمد لباسهایتان، در گالری گوشیتان و در اعماق ذهنتان نهفته است. شما پر هستید، پر از کهنگی، پر از خاطرات مرده و پر از شاید روزی به درد بخورد. و قانون بیرحم اما عادلانه فیزیک این است: 2 چیز نمیتوانند همزمان یک مکان را اشغال کنند. تا زمانی که مشت‌هایتان را محکم دور داشته‌های فعلی، حتی اگر زباله باشند، گره کرده اید، دستانتان باز نیست تا طلایی را که جهان به سمتتان دراز کرده بگیرید. قانون خلأ یا The Law of Vacuum یکی از ترسناکترین و در عین حال قدرتمندترین قوانین کائنات است. این قانون میگوید طبیعت از فضای خالی متنفر است و بلافاصله هجوم می‌آورد تا آن را پر کند. این یعنی اگر می‌خواهید چیزی دریافت کنید، اول باید فضایی برایش بسازید. اما مشکل اینجاست که ما انسان‌ها احتکار کنندگان انرژی هستیم. ما می‌ترسیم دور بریزیم، می‌ترسیم رها کنیم. نکند این لباس کهنه روزی لازم شود، نکند اگر این رابطه سمی را تمام کنم تنها بمانم، نکند اگر این شغل نفرت انگیز را رها کنم از گرسنگی بمیرم. این ترس‌ها فرکانس فقر و عدم اعتماد را با صدای بلند فریاد می‌زنند. بیایید با یک مثال ساده شروع کنیم که تأثیرش در ناخودآگاه ویرانگر است. لباس‌هایی که سال‌هاست نپوشیده اید اما در کمد نگه داشته اید. هر بار که در کمد را باز می‌کنید و آن لباس‌های تنگ یا از مد افتاده را می‌بینید، ناخودآگاهتان پیامی دریافت می‌کند: من به آینده اعتماد ندارم. من باور ندارم که می‌توانم لباس‌های جدید و بهتر بخرم، پس باید به این کهنه‌ها بچسبم. این پیام جریان ثروت را در نطفه خفه می‌کند. اما لحظه‌ای که جرأت می‌کنید و آنها را دور می‌ریزید یا می‌بخشید، یک خلأ فیزیکی ایجاد می‌شود. شما با این کار فیزیکی یک سیگنال متافیزیکی می‌فرستید: من لایق بهترین‌ها هستم و ایمان دارم که جایگزین بهتر در راه است. و ببینید چه اتفاقی می‌افتد. ناگهان پول خرید لباس‌های نو می‌رسد یا کسی به شما هدیه‌ای می‌دهد. این جادو نیست، این مکانیزم پر کردن خلأ است. این قانون در مورد روابط و احساسات بیرحم‌تر عمل می‌کند.
اگر قلبتان پر از کینه نسبت به کسی است که 10 سال پیش به شما ظلم کرده، جایی برای عشق جدید ندارید. فضای روانی شما اشغال شده است. اگر ذهنتان پر از نگرانی درباره گذشته است، جایی برای ایده‌های پولساز جدید نیست. شما باید تخریب کنید تا بتوانید بنا کنید. بسیاری از مردم می‌خواهند روی خرابه‌های یک کلبه گلی آسمان خراش بسازند. نمی‌شود. باید کلبه را خراب کنید، آوار را بردارید، زمین را صاف کنید و بعد بسازید. این مرحله تخریب دردناک است. ممکن است مجبور شوید با دوستانی قطع رابطه کنید که سالها با آنها بوده اید اما دیگر هم فرکانس شما نیستند. ممکن است مجبور شوید عادات قدیمی را بکشید. احساس از دست دادن در واقع توهمی بیش نیست. در دنیای انرژی چیزی از بین نمی رود، فقط تبدیل می شود. وقتی شما آگاهانه چیزی را که دیگر به دردتان نمی خورد رها می کنید، در واقع دارید انرژی راکد را آزاد می کنید. این انرژی آزاد شده به سوخت موشک آرزوهای شما تبدیل می شود. امتحان کنید. همین امروز یک کشو، یک فایل در کامپیوتر یا یک فکر مزاحم را پاکسازی کنید. احساس سبکی و خنکی عجیبی که بعد از آن در قفسه سینه حس می کنید، صدای تنفس روحتان است. آن حس سبکی همان فضای خالی است که منتظر معجزه است. نکته مهم اینجاست رها کردن با اطمینان. اگر دور بریزید و بعد بنشینید و گریه کنید که وای چه غلطی کردم، قانون خلأ کار نمی کند. شما باید با حس یک پادشاه که میداند خزانه‌اش پر است دور بریزید. باید بگویید این برای سطح قبلی زندگی من بود. من الان در سطح بالاتری هستم و وسایل و آدم‌های سطح بالاتر را می‌خواهم. این غرور صغیر جاذبه را فعال می‌کند. جهان عاشق شجاعت است. وقتی می‌بیند شما جرأت کردید که سعمیت کاذب داشته‌های کهنه را رها کنید، پاداشی به شما می‌دهد که هزاران برابر ارزشمندتر است. آیا جرأت دارید همین الان به لیست مخاطبین گوشیتان بروید و شماره کسانی را که فقط به شما انرژی منفی می‌دهند پاک کنید؟ آیا جرأت دارید وسایلی را که یادآور روزهای شکست خورده‌تان هستند بسوزانید؟ این کارها ترسناک است، میدانم، اما میانبر ممنوعه از همین ترس‌ها می‌گذرد. تا وقتی دست‌هایتان پر از سنگریزه است، الماس را نخواهید گرفت. سنگریزه‌ها را بندازید، نترسید. زمین خدا وسیع است و دستان خدا بخشانده. به محض اینکه رها کنید، جریان هوا تغییر می‌کند. آدم‌های جدید وارد می‌شوند. پیشنهادهای کاری عجیب دریافت می‌کنید. چرا؟ چون شما تابلوی ظرفیت تکمیل است را از روی زندگیتان برداشتید و تابلوی پذیرش نعمات جدید را نصب کردید. این را به خاطر بسپارید. هر بار که احساس کردید زندگیتان قفل شده و هیچ چیزی جلو نمی رود، به جای اینکه بیشتر تلاش کنید تا چیزهای جدید به دست آورید، بگردید و ببینید چه چیزی را باید دور بریزید. گره کار در گرفتن نیست، در رها نکردن است. تنقیه ذهنی و فیزیکی راه باز شدن انسدادهای ثروت است. پس امروز مؤمن تخریب زندگی خودتان باشید تا فردا معمار رویایی خودتان شوید. بخش 5. اقدام الهام بخش در برابر تلاش سخت. رسیدیم به چالش برانگیزترین و فریبنده ترین بخش ماجرا. جایی که اکثر طرفداران قانون جذب شکست می‌خورند و منتقدان شروع به مسخره کردن می‌کنند. آیا باید بنشینیم و هیچ کاری نکنیم؟ پاسخ یک نه قاطع است. اما صبر کنید. پاسخ بله به تلاش سخت و جانفرسا هم نیست. پس راه حل چیست؟ راه حل در مفهوم جادویی اقدام الهام بخش یا Inspired Action نهفته است. این همان حلقه گم شده است که باعث می شود یک نفر با روزی 2 ساعت کار میلیاردر شود و دیگری با روزی 16 ساعت کار در فقر بماند. بیایید تفاوت را باز کنیم. تلاش سخت یا سگدو زدن زمانی است که شما قبل از هم فرکانس شدن اقدام می کنید. شما می ترسید، نگرانید و می خواهید با زور بازو و فشار فیزیکی نتیجه را تغییر دهید. این کار مثل هل دادن یک ماشین خاموش در سربالایی است. عرق می ریزید، دیسک کمر می گیرید و ماشین فقط چند متر جلو می رود.
اما اقدام الهام بخش زمانی است که شما اول ماشین را روشن می کنید، یعنی همفرکانس می شوید، پایتان را روی گاز می گذارید و ماشین با قدرت موتور خودش بالا می رود. شما فقط فرمان را می چرخانید. وقتی شما مراحل قبلی، تغییر باور، تجسم انتها و رها کردن را درست انجام دهید، ناگهان حالتی در شما ایجاد می شود که به آن تکانه درونی می گویند. یک روز صبح بیدار می شوید و بیدلیل هوس می کنید به یک کافه خاص بروید. یا ناگهان یک ایده مثل صاعقه به سرتان می زند. همین الان این کتاب را بنویس. یا به فلانی زنگ بزن. این نداها جنسشان فرق دارد. جنسشان از جنس اجبار نیست، از جنس شوق است. انجام دادنشان سخت نیست، بلکه انجام ندادنشان سخت است. شما وقتی مشغول آن کار می‌شوید، زمان را گم می‌کنید، خستگی را نمی‌فهمید. به این حالت می‌گویند فلو یا جریان. نویسنده‌ای را در نظر بگیرید که می‌خواهد کتاب بنویسد. اگر در حالت تلاش سخت باشد، روبروی صفحه سفید می‌نویسد، به خودش فشار می‌آورد، کلمات را با زور پیدا می‌کند و متنی می‌نویسد که خواننده با خواندنش خسته می‌شود. اما اگر همین نویسنده اول فرکانسش را تنظیم کند، شاید چند روز اصلاً ننویسد و فقط در طبیعت قدم بزند. این تنبلی نیست، این شارژ کردن باتری است. و ناگهان در یک لحظه سیل کلمات جاری می شود. او در 3 ساعت فصلی را می نویسد که آن یکی در 3 هفته نتوانسته بود بنویسد و شاهکار می شود. چرا؟ چون او به منبع وصل شده و دستانش فقط کاتبی هستند برای نوشتن آنچه دیکته می شود. میانبر ممنوعه اینجاست. تا زمانی که حس خوبی ندارید، دست به کار مهمی نزنید. این قانون طلایی است. اگر با حال بد، با استرس یا با ترس کاری را انجام دهید، نتیجهش خرابکاری است که درست کردنش 2 برابر وقت می‌گیرد. توقف در زمان حال بد خود پیشرفت است. بروید بخوابید، دوش بگیرید، برقصید، هر کاری کنید تا فرکانس تغییر کند. وقتی چراغ سبز احساس روشن شد، آن وقت حمله کنید. بسیاری از فرصت‌های طلایی در لباس اتفاقات تصادفی ظاهر می‌شوند. شما حستون خوبه، می‌روید نان بخرید، در صف نانوایی با کسی حرف می‌زنید که از قضا ناشر است یا سرمایه‌گذار. این ملاقات حاصل تلاش فیزیکی شما نبود، حاصل بودن در مکان درست، در زمان درست بود. و چه کسی شما را آنجا برد؟ فرکانس شما. اقدام الهام بخش معمولاً منطقی به نظر نمی رسد. عقل می گوید باید الان ایمیل های کاری را چک کنی، اما دل می گوید برو قدم بزن. اگر جرأت کنید و به ندای دل گوش دهید، می بینید که در آن قدم زدن ایده‌ای به ذهنتان رسید که هزاران دلار ارزش داشت. تشخیص اقدام الهام بخش از هوس‌های زودگذر ساده است. اقدام الهام بخش همیشه با حس آرامش و یقین همراه است، نه با حس عجله و اضطراب. اگر حسی به شما میگوید زود باش وگرنه تموم میشه، این صدای ترس است. اما اگر صدای آرام میگوید انجامش بده خیالت راحت، این صدای شهود است. پس استراتژی جدید شما این است: 1. فرکانس را تنظیم کن، یعنی حس خوب، تجسم انتها. 2. گوش به زنگ باش، به نشانه ها، ایده های ناگهانی و دعوت ها توجه کن. و 3. با شوق اقدام کن. وقتی ایده آمد، معطل نکن، با تمام قدرت انجامش بده. در این مدل شما کمکار نمیشوید. اتفاقاً ممکن است 24 ساعته کار کنید، اما چون عاشق کاری است که انجام میدهید، نامش دیگر کار نیست، نامش بازی است. و برنده کسی است که بیشتر از همه بازی می کند، نه کسی که بیشتر از همه رنج می کشد. نتیجه گیری. سد نفوذ ناپذیر. چطور نویزهای محیط را خنثی کنیم؟ شما اکنون راز را می دانید، اما در خطرناکترین نقطه مسیر هستید. چرا؟ چون شما تصمیم گرفته اید تغییر کنید، اما دنیا هنوز تصمیم نگرفته. به محض اینکه شروع به تغییر فرکانس می کنید، محیط اطراف مثل یک سیستم ایمنی به شما حمله می کند تا شما را به حالت قبلی برگرداند. همکارانتان از گرانی می نالند، اخبار از جنگ و بیماری می گوید، خانواده با دلسوزی سمی به شما می گویند رویا پردازی نکن، واقع بین باش.
اگر نتوانید در برابر این سونامی منفی مقاومت کنید، تمام ساختار ذهنی جدیدتان در چند ثانیه فرو می‌ریزد. شما نیاز به یک قرنطینه فرکانسی دارید. این به معنای گوشه‌گیری و فرار به غار نیست، بلکه به معنای ایجاد یک فیلتر ذهنی بی‌رحم است. تصور کنید ذهن شما یک قاخ سلطنتی است. آیا شما در قاخ را باز می‌گذارید تا هر کسی با کفش‌های گلی و زباله وارد شود؟ پس چرا اجازه می‌دهید اخبار منفی، شایعات و حرف‌های ناامید کننده وارد مغزتان شود؟ هر ورودی منفی یک ویروس است که برنامه جذب شما را هک می‌کند. اولین قدم، رژیم رسانه‌ای. تلویزیون را خاموش کنید. کانال‌های خبری تلگرام و اینستاگرام که جز استرس چیزی ندارند، آنفالو کنید. نترسید. اگر اتفاق واقعاً مهمی بیفتد، خبرش به شما میرسد. شما نیازی ندارید بدانید در فلان کشور چه جنایتی رخ داده. دانستن آن چه کمکی به شما یا آنها می کند، جز اینکه فرکانس شما را روی غم و ناامنی تنظیم می کند؟ شما مسئول نجات جهان نیستید. شما اول مسئول نجات ذهن خودتان هستید. وقتی خودتان قوی شدید، می توانید به جهان هم کمک کنید. دومین قدم، مدیریت خوناشام‌های انرژی. اینها کسانی هستند که بعد از 5 دقیقه صحبت با آنها احساس می کنید روحتان مکیده شده و خسته اید. آنها فقط از مشکلات می گویند، قضاوت می کنند و غر می زنند. اگر می توانید حذفشان کنید. اگر خانواده نزدیک هستند و نمی توانید حذف کنید، رابطه را مدیریت کنید. زمان مکالمه را کوتاه کنید. بحث نکنید. وقتی شروع به نالیدن کردند، بحث را عوض کنید یا به بهانه‌ای محلا ترک کنید. شما حق دارید از انرژی خودتان دفاع کنید. یادتان باشد، شما نمی توانید کسی را که خودش نمی خواهد تغییر دهید. تلاش برای توجیه آنها فقط فرکانس شما را پایین می کشد. سومین قدم، ساختن حباب ایمنی. وقتی مجبورید در محیطی منفی مثل مترو یا محیط کار سمی باشید، هدفون بگذارید. موزیک های بی کلام یا فایل های آموزشی گوش دهید. یک سپر نامرئی دور خودتان تصور کنید که تیرهای منفی به آن میخورند و کمانه میکنند. در دلتان به حرفهای منفی دیگران بخندید و بگویید این داستان آنهاست، نه داستان من. این تفکیک ذهنی قدرت فوق‌العاده‌ای به شما می‌دهد. شما در میان آتش هستید اما نمی‌سوزید. شما باید محیط فیزیکیتان را هم مهندسی کنید. یک نویسنده در پورتلند را تصور کنید. اگر اتاقش شلخته و تاریک باشد، فرکانسش افت می‌کند. اما اگر میزش را رو به پنجره بگذارد، یک گلدان زیبا بخرد و با نور و موزیک ملایم فضا را پر کند، محیط تبدیل به چارجر می شود. محیط شما باید با هدف شما همخوانی داشته باشد. نمادهای ثروت و موفقیت را دور و برتان بگذارید. عکس جاهایی که می خواهید بروید، جملاتی که به شما قدرت می دهند. بگذارید چشمهایتان مدام زیبایی و هدف را ببیند. قدرت نه گفتن را یاد بگیرید. نه به مهمانی هایی که دوست ندارید، نه به بحث های سیاسی بی نتیجه، نه به شنیدن غیبت. هر نهی که به نویزهای بیرونی میگویید، یک بله بزرگ به فرکانس درونیتان است. در ابتدا دیگران ممکن است شما را متکبر یا عجیب بدانند. بگذارید بدانند. وقتی نتایج درخشان زندگی شما ظاهر شد، همانها میآیند و میپرسند رازت چیه؟ حفظ فرکانس در یک محیط منفی مثل نگه داشتن یک شمع روشن در طوفان است. سخت است، اما اگر بتوانید دستهایتان را دور شمع گرفته و از آن حفاظت کنید، آن شمع تبدیل به خورشید خواهد شد. شما پادشاه قلمرو ذهن خودتان هستید. مرزها را ببندید، نگهبانان را بگذارید و اجازه ندهید هیچ مهاجمی آرامش مقدس شما را برهم بزند. این خودخواهی نیست، این هوشمندی بقا است. پاسخ به 20 سوال متداول. 1. آیا واقعاً میتوان بدون کار فیزیکی سخت به ثروت رسید؟ بله. ثروت حاصل ارزش آفرینی و فرکانس لیاقت است.
کار سخت فیزیکی بدون تنظیم فرکانس تنها منجر به فرسودگی می شود، در حالی که کار هوشمندانه و الهام بخش میانبر اصلی است. 2. چقدر زمان میبرد تا نشانه‌های همفرکانسی را در زندگیمان ببینیم؟ نشانه‌های کوچک مثل اعداد جفت یا تماس‌های غیر منتظره معمولاً بین 48 تا 72 ساعت پس از تغییر واقعی حس درونی ظاهر می‌شوند. اما نتایج بزرگ بستگی به تداوم شما در حس داشتن دارد. 3. اگر در محیطی به شدت منفی زندگی می‌کنیم، باز هم می‌توانیم فرکانس خود را بالا نگه داریم؟ قطعاً. فرکانس یک امر درونی است. شما می توانید با استفاده از قرنطینه ذهنی، هدفون و کنترل ورودی‌های چشم و گوش یک حباب ایمنی دور خود بسازید که هیچ نویزی به آن نفوذ نکند. 4. تفاوت اصلی بین آرزو کردن و همفرکانس شدن در چیست؟ آرزو کردن از موضع عدم داشتن و حسرت است که فرکانس فقر را تقویت می کند. اما همفرکانس شدن یعنی ایجاد احساس داشتن خواسته در همین لحظه، به طوری که بدن و ذهن تفاوت آن را با واقعیت نفهمند. 5. چرا گاهی اوقات دقیقاً برعکس چیزی که تجسم کرده ایم برایمان اتفاق می‌افتد؟ این پدیده به دلیل تضاد درونی است. وقتی تجسم می‌کنید اما در عمق ناخودآگاهتان ترس از نشدن قوی‌تر است، جهان به آن ترس قوی‌تر پاسخ می‌دهد. شما باید روی اطمینان کار کنید. 6. آیا قانون خلأ به معنای این است که باید همه پولمان را ببخشیم تا پول بیاید؟ خیر. قانون خلأ یعنی رها کردن چیزهایی که دیگر با نسخه جدید شما هماهنگ نیستند. این میتواند یک لباس کهنه باشد یا یک باور محدود کننده. بخشش باید با حس فراوانی باشد، نه با حس ایثار و فداکاری. 7. چطور بفهمیم ایده‌ای که به سرمان زده الهام بخش است یا فقط یک هوس زودگذر؟ ایده الهام بخش با حس آرامش، یقین و اشتیاق سوزان همراه است و انجام دادنش به شما انرژی می‌دهد. اما هوس معمولاً با عجله، استرس و ترس از دست دادن همراه است. 8. نقش دعا و معنویت در این میانبر ممنوعه چیست؟ دعا اگر با حس اطمینان از اجابت باشد، قوی ترین فرکانس جهان است. این کتاب به شما یاد می‌دهد که چطور به جای التماس در مقام دریافت کننده قرار بگیرید که با قوانین الهی حاکم بر جهان هماهنگ است. 9. آیا سن و سال، مثلا بالای 40 سال، مانعی برای شروع این مسیر است؟ هرگز. فرکانس زمان و مکان نمی‌شناسد. ضمیر ناخودآگاه شما پیر نمی شود. بسیاری از بزرگترین موفقیت‌های جهان در سنینی رخ داده که فرد به پختگی کامل برای مدیریت انرژی خود رسیده است. 10. چرا با وجود رعایت همه نکات هنوز در روابطم آدم‌های سمی جذب می‌کنم؟ آدم‌ها آینه فرکانس‌های پنهان ما هستند. تا زمانی که درونی ترین لایه‌های وجودتان تغییر نکند، جهان همان مدل آدم‌ها را برای بیداری شما می‌فرستد. 11. آیا بیخیالی همان رها کردن است؟ خیر، بیخیالی یعنی اهمیتی به هدف نمی‌دهید، اما رها کردن یعنی هدف برایتان مهم است، اما به زمان و چگونگی رسیدن آن وابستگی ندارید و می‌دانید که در راه است. 12. چطور می توانیم در لحظات بحرانی و سخت فرکانس مثبت داشته باشیم؟ نیاز نیست در بحران شاد باشید. کافی است خنثی بمانید و نگذارید استرس شما را ببلعد. پذیرش لحظه حال به عنوان یک سکوی پرتاب اولین قدم برای تغییر فرکانس در سختی هاست. 13. آیا موسیقی خاصی برای تنظیم فرکانس پیشنهاد می شود؟ موسیقی هایی با فرکانس 432 هرتز یا 528 هرتز که به فرکانس های طبیعت و ترمیم DNA معروفند، می توانند مقاومت ذهنی شما را در زمان تجسم شدیداً کاهش دهند. 14. چگونه از شر نجواهای ذهنی که میگویند نمی شود خلاص شویم؟ با آنها نجنگید، فقط به آنها بگویید ممنون که نظرت را گفتی.
اما من انتخاب می‌کنم جور دیگری ببینم. تکرار جملات تأکیدی قدرتمند در حالت آلفا قبل از خواب این نجواها را خاموش می‌کند. 15. آیا نوشتن اهداف روی کاغذ واقعاً تأثیری در جذب آنها دارد؟ بله. نوشتن عمل مادی کردن فکر است. وقتی می نویسید، انرژی را از دنیای ذهن به دنیای فیزیک منتقل می کنید و تمرکز RAS مغزتان را روی آن موضوع قفل می کنید. 16. چطور بفهمیم که داریم تقلا می کنیم یا در حال تلاش درست هستیم؟ اگر پایان روز احساس تخلیه انرژی و خشم دارید، در حال تقلا هستید. اگر احساس خستگی لذت بخش و رضایت دارید، در حال تلاش الهام بخش هستید. 17. آیا همفرکانس شدن با ثروت با قناعت در تضاد است؟ قناعت به معنای لذت بردن از داشته هاست که عالی است، اما اگر به معنای باور به کمبود و بسنده کردن به فقر باشد، سد راه فرکانس ثروت شماست. 18. چگونه میتوان حس داشتن را برای چیزی که هرگز نداشته ایم مثل ثروت زیاد بسازیم؟ با استفاده از قدرت تخیل و استفاده از نمادها، رفتن به جاهایی که آن خواسته وجود دارد، تست کردن ماشین‌های گران قیمت یا پوشیدن بهترین لباس‌هایتان بدن را به آن فرکانس عادت می‌دهد. 19. آیا ممکن است با این روش چیزی را جذب کنیم که به صلاحمان نباشد؟ سیستم هوشمند جهان طوری طراحی شده که شما فقط چیزی را جذب می‌کنید که با ظرفیت درونی شما هماهنگ است. اگر روی رشد شخصیت خود کار کنید، همیشه بهترین ها را جذب خواهید کرد. 20. مهمترین تمرینی که از همین لحظه باید شروع کنیم چیست؟ شکرگزاری پیشاپیش. برای تمام چیزهایی که می‌خواهید، طوری از ته دل شکرگزاری کنید که انگار همین الان در دستان شماست. این قوی‌ترین کد دستوری به کائنات است.